سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگه شما دارید من رو می‌بینید قطعاً به شعر علاقه‌مندید. چرا باید حتما به شعر علاقه‌مند باشم؟ من هر دفعه میگم نمی‌تونم من تصادفی ببینم. پس میریم سراغ اپیزود 4 شاهنامه فردوسی. خب رسیدیم سراغ اپیزود 4 شاهنامه فردوسی. اگر خاطرتون باشه 3 اپیزود قبلی رو با هم بررسی کردیم. اگر ندیدید پیشنهاد میکنم حتما برید ببینید. لینک پلیلیستش رو این بالا میذارم. خاطرتون باشه اول به نام خدا شروع کرد، در رابطه با خرد سرود، خرد رو از دیدگاه خودش بیان کرد و سپس رفت سراغ آفرینش عالم که عالم به چه شکلی آفریده شده و در ابیات انتهایی اگر خاطرتون باشه راجع به این صحبت کرد که آخرین در حقیقت چیزی که آفریده شد و تاثیرگذار هم بود انسان بود و مردم بودن. امروز گفتار اندر آفرینش مردم هست، یعنی در رابطه با آفرینش مردم و انسان صحبت میکنه. بریم بدون فوت وقت شعر رو بخونیم بعد با هم تفسیرش میکنیم. گفتار اندر آفرینش مردم میگه چو زین بگذری مردم آمد پدید، شد این بندها را سراسر کلید. سرش راست بر شد چو سرو بلند، به گفتار خوب و خرد کاربند. پذیرنده هوش و رای و خرد، مرو را دد و دام فرمان برد. ز راه خرد بنگری اندکی، که معنی مردم چه باشد یکی. مگر مردمی خیره خوانی همی، جز این را نشانی ندانی همی. تو را از دو گیتی برآوردند، به چندین میانجی بپروردند. نخستین فطرت پسین شمار، تویی خویشتن را به بازی مدار. شنیدم ز دانا دگرگون از این، چه دانیم راز جهان آفرین. نگه کن سرانجام خود را ببین، که کاری نیابی از این برگزین. به رنج اندر آری تنت را رواست، که خود رنج بردن به دانش سزاست. تو را دانش و دین رهاند درست، در رستگاری بباید جست. بریم برگردیم تفسیرش میکنیم. بریم سراغ تفسیر این ابیات. فقط یه نکته در نظر داشته باشید که من عرض کردم توی پست قبلی خدمتتون، نسخه‌ای که من دارم براتون میخونم نسخه بیروت هست که به تازگی پیدا شده و دقیق ترین تصحیح هم از شاهنامه هست. روندش خیلی دقیق تر هست و خیلی قابل اتکا و قابل اطمینان تر هست. به عنوان مثال اگر شما در سایت گنجور برید دنبال این اشعار بگردید و بخش بندیش رو ببینید، بخش بندیش صحیح نیست، به خاطر اینکه یک سری از بخش ها رو بی ارتباط چیده. ولی اینجا اینطور نیست. به عنوان مثال میگم اگر در گنجور شعری که امروز میخونم رو بخونید چند بیت اضافه تر داره که این ابیات اضافه تر مربوط به پست بعدی است، یعنی مربوط به گفتار در رابطه با ستایش پیامبر هست، نه در رابطه با این موضوع. دلیلش رو یه ذره بریم جلو متوجه میشید، به خاطر اینکه این ترتیب بندی که دارم براتون میخونم و از نظر من ترتیب بندی صحیح هم هست طبق نسخه بیروت، قابلیتش اینه که شما دقیق میتونید این روند رو درک کنید. اول به نام خدا شروع کرد و بعد راجع به خرد صحبت کرد، بعد راجع به آفرینش کل عالم صحبت کرد. در انتهای آفرینش عالم چند بیتی راجع به آفرینش انسان هم صحبت کرد که ولی در قالب آفرینش عالم، چون به هر حال ما هم جزئی از عالم هستیم. حالا اومده ریزتر به عنوان آخرین چیزی که خداوند به عقیده فردوسی خلق کرده انسان صحبت بکنه و اتفاقا در پست بعد هم راجع به یک انسان شاخص میخواد صحبت بکنه، به زعم خودش در زمان خودش راجع به پیغمبر میخواد صحبت بکنه در پست بعدی. ولی خب این قاعده توی مثلا به عنوان مثال وبسایت گنجور به هم ریخته، بنابراین شعر رو اگر از هر جایی سرچ میکنید این صرفا دلیل بر این نمیشه که ترتیب بندیشون درست باشه. به زعم من ترتیبی که میخوام براتون بخونم ترتیب دقیق تری است. در بیت 1 میگه چو زین بگذری مردم آمد پدید، شد این بندها را سراسر کلید. چون که یعنی اگر، زین هم به معنای از این هست. گذشتن هم که خب مشخص معنیش از چیزی گذشتن، یعنی به پایان رسوندنش و پشت سر نهادنش، پشت سر قرار دادنش. پدید اومدن هم که به معنای هویدا شدن هست. بند اینجا به معنای قفل و گره هست. قفل قاعدتا اینجا معنای منطقی داری داره چون از کلمه کلید هم درش استفاده کرد. حالا از چی بگذری؟ داره میگه چو زین بگذری،
از پست قبل که داشت از آفرینش عالم صحبت میکرد، میگه از آفرینش عالم صحبت کردیم که چجوری به وجود اومد همه چیز. حالا از این که بگذریم، از این که رد بشیم، یعنی چیزی که قرار ازش رد بشیم عالم هست. میگه این شنیدن داستان آفرینش گیتی و 7 سپهر که میدید و 9 سپهر کل عالم رو که بذاریم کنار، اینو که به پایان بردی، حالا نوبت به شنیدن داستان آفرینش انسان میرسه. و این آفرینش هم آفرینش عجیب و غریبی است، چون انسان رو به عنوان کلید تمام گره‌های هستی اینجا بیانش کرده. یعنی این انسان وقتی که به وجود اومده یک کلیدی شده برای گشایش تمام سرها و پیچیدگی‌های هستی. در بیت بعدی میگه سرش راست بر شد چو سرو بلند، به گفتار خوب و خردکار بند. من راجع بر شدن قبلا براتون صحبت کردم، اگر خاطرتون باشه توی پست اولی که گذاشتم میگفت خداوند نگارنده بر شده گوهر است. بر شدن به معنای بالا اومدن هست، برتری پیدا کردن، معنای اصیلش بالا اومدن هست. اینجا داره میگه سرش راست بر شد چو سرو بلند. این سر راست بر شدن یک مصدر مرکب هست، من وارد جزئیات تکنیکالش نمیشم، معنیش رو عرض میکنم خدمت. به معنای سرافراشته شدن و سرافراز بودن و سرفراز بودن هست، به معنای برتری پیدا کردن هست نسبت به بقیه موجودات. و اینکه میگه سرش راست بر شد چو سرو بلند، اگه دقت بکنید چارپایان روی تنه میایستن، ولی انسان روی دو پا میایسته و مثل یک درخت ایستاده است. و اصلا علت اینکه اینقدر هم فردوسی با خرد کار داره و اینقدر براش ارج و قرب داره اینه که خرد جاش در عقل هست، جاش در سر هست، جاش در مغز هست و همیشه این مغز در سر، در بالاترین نقطه بدن انسان و در صدر بدن انسان قرار داره و فردوسی همه جا بهش رجوع کرده و ما بارها و بارها و بارها توی شاهنامه باهاش برخورد خواهیم کرد. خرد هم که مشخص، کاربند یعنی کاربندنده عملا، یعنی به کار گیرنده، کسی که به کار میبره این رو. خرد کاربند هم که یعنی عمل کننده به خرد، یعنی کسی که اطاعت میکنه به امر خرد. اینجا داریم که سرش راست بر شد چو سرو بلند، به گفتار خوب و خرد کاربند، یعنی با سخن گفتن نیک و به کار بستن خرد، به گفتار خوب یعنی با سخن گفتن نیک و به کار بستن خرد یعنی اطاعت از خرد، فرمان بردار بودن نسبت به خرد. اینو که کرد، این رو که انسان انجام داد، حالا سرش راست بر شد چو سرو بلند. به این دلایل، به خاطر گفتار نیک و خردمند بودن، سر او در میان دیگر آفریده ها همچون یک سرو بلند برافراشته شد و نسبت به دیگر آفریدگان و آفریده شدگان برتری پیدا کرد و سرآمد شد. در بیت بعدی میگه پذیرنده هوش و رای و خرد، مرو را دد و دام فرمان برد. پذیرنده که به معنی قبول کننده، فرمان برنده و پیروی کننده هست. هوش و خرد که مشخص، رای به معنای فکر و اندیشه هست، معنای دقیق و اصیلش اندیشه هست. دد به معنای حیوان وحشی هست و دام به معنای حیوان اهلی. دامداری از همینجا اومده. داره میگه دد و دام از انسان فرمان میبرن. حیوانات وحشی و حیوانات اهلی، همه جانوران فرمان بردار و مطیع انسان هستند و خود انسان پذیرنده هوش و رای و خرد. تمام جانوران مطیع انسان هستند و انسان خودش فرمان برنده از هوش و اندیشه و خرد خودش هست. در بیت بعدی دعوتمون میکنه به این که یه مقدار به این موجود شگفت‌انگیز، یعنی به خودمون، به انسان فکر بکنیم. یه مقدار از دریچه فکر و اندیشه بهش نگاه بکنیم و شاید درک بکنیم که دقیقاً معنای وجودیمون چیه. میگه ز راه خرد بنگری اندکی، که معنی مردم چه باشد یکی. ز راه خرد که یعنی از راه خرد، از دریچه و از دیدگاه فکر و اندیشه. بنگری این امره، یعنی بنگر، یعنی از این راه اگر نگاه کنی، از دریچه خرد اگر نگاه کنی، که معنی مردم چه باشد یکی. میگه اگه یه بار اندکی از دریچه ذهنت و از دریچه خردت به در حقیقت انسان نگاه بکنی، شاید یک دم و یک ذره متوجه بشی حقیقت باطنی انسان چیست. فقط به شرط اینکه خردمندانه بیاندیشی، یعنی بفهمی معنی و مقصود از آفرینش انسان چی بوده.
در بیت بعدی میگه مگر مردمی خیره خوانی همی، جز این را نشانی ندانی همی. توی بیت قبلی داشت میگفت اگر از دریچه خرد و اندیشه به انسان نگاه بکنی متوجه دلیل وجودیش میشی، متوجه مقصد و مقصود آفریننده از آفرینش انسان میشی. اینجا میگه مگر این که، ببینید کلمه مگر همیشه خلاف انتظار گوینده است. نمیدونم دقت کردید یا نه، به معنای ممکنه یا اینجوری هم میشه، ولی همیشه خلاف انتظار گوینده است. یعنی شما دارید میگید من این کارو کردم اینجوری میشه اونجوری میشه اینجوری میشه مگر فلان اتفاق بیفته که خلاف انتظار خودتون هست عملا. داشت میگفت اگه از راه خرد بنگری متوجه میشی که چیه مقصد و مقصود آفرینش انسان. مگر مردمی خیره خوانی همی. این خیره خواندن به معنی بیهوده پنداشتنه، کار الکی کردن، عبث دونستن. میگه میفهمی اگه خوب دقت کنی مگر مردمی خیره خوانی همی، جز این را نشانی ندانی همی. یعنی که اگر شاید تو آفرینش انسان رو بیهوده فکر بکنی بهش، مگر اینکه تو میفهمی اگر خوب فکر بکنی به آفرینش انسان. اگر نمیفهمی شاید به دلیل اینه که تو آفرینش انسان رو بیهوده میپنداری، بیهوده فکر میکنی راجبش و انسان رو به غیر از ظاهرش نمیشناسی، نمیخوای از خردمندیت استفاده بکنی و به وجود انسان در حقیقت فکر بکنی. یعنی برای وجود و هستی اون معنای قابل ملاحظه قائل نیستی، هستی زندگیش رو نمیفهمی، ارزش براش قائل نیستی، باور نداری به این که این موجود خلق شده برای مقصد و مقصودی. در بیت بعدی کمکی میکنه به افرادی که در بیت قبلی راجبشون صحبت کرد، به افرادی که زندگی و وجود و خلقت انسان رو سطحی میبینن و فقط ظاهرش رو میبینن و معنای وجودیش رو درک نمیکنن. نمیخوان عمیق بشن در انسان که ببینن این موجود چقدر شگفت انگیزه. و حقیقتا زمانی که این پست تموم شد یه مقداری به خودمون فکر بکنیم، یه مقدار به موجودیت انسان فکر بکنیم. ما عجیب و غریب شگفت انگیز هستیم و از اسمارت ترین کامپیوترهای دنیا اسمارت تر و باهوشتر هستیم و هنوز هم که هنوزه با این همه سیری که تکنولوژی طی کرده کماکان یک سری از امورات هستن که پیچیده ترین پروسسورها هم نمیتونن مثل انسان انجامش بدن و این در جای خودش عجیبه. داره میگه تو را از دو گیتی برآوردند، به چندین میانجی بپروردند. این دو گیتی اینجا دو دنیا منظور هست. منظور از جهان مادی و مینوی هست، یعنی جهان مادی و معنوی. ازش تعبیر جهان این دنیا و آخرت هم کردن ولی تعبیر درستی نیست، به خاطر اینکه اینجا داره از خلقت انسان صحبت میکنه. هنوز نرسیده به اون پوینتی که انسان از این دنیا رها بشه و به زعم اونهایی که بهش اعتقاد دارن بره به جهان بعدی. بنابراین این دو جهان، جهان مادی و معنوی، تن و روان هست عملا. برآوردن، این که داره میگه برآورده‌اند، برآوردن به معنی آفریدن هست و ترقی دادن و بالا بردن هست. میانجی هم که به معنی واسطه هست. از کل این میشه دو مدل برداشت داشت. تو رو از دو گیتی برآورده‌اند، یعنی تو محصول دو جهان زمینی و مینوی هستی، یعنی محصول دو عالم ماده و معنا هستی، محصول تن و روان هستی، از این آفریده شدی و به چندین میانجی به پرورده خدا شما رو پروردن، یعنی پرورش دادن و بار آوردن. داره میگه تو از حاصل دو جهان مادی و در حقیقت معنوی هستی و تو رو به واسطه همون چیزهایی که تا امروز بیان کرده براتون بارها، به واسطه این میانجی ها، به واسطه این واسطه ها و عوامل پرورش داده. این عوامل میتونه خرد باشه، همون عناصر چهارگانه‌ای باشه که در پست قبلی عرض کردم خدمتتون، آسمان و آفتاب و از اون ور آب و آتش و باد و خاک و میشه طور دیگه هم برداشت کرد. اینکه تو رو از دو گیتی برآوردن، یعنی مقصد و مقصود آفرینش تو بودی. اصلا برای خلق تو همه این چیزها خلق شده و هدف آفرینش دوگیتی تو هستی، توی انسان هستی. اینو داره خطاب به اون به بیت قبلی هایی میگه که دقیقاً درک نمی کنن که موجودیت انسان برای چی هست و چقدر ارزشمند هست. در بیت بعدی که از نظر من جذاب ترین بیت و عمیق ترین بیت این بخش هست، میگه نخستین فطرت پسین شمار تویی، خیشتن را به بازی مدار. این نخستین در معنای لغوی به معنای اولین هست.
اما اینجا مجازاً به معنای مقصود و دلیل هست. مقصد، مقصود و دلیل. چرا عرض میکنم؟ فطرت به معنای خلقت و آفرینش هست. وقتی میگه نخستین فطرت، داره میگه دلیل و مقصود از آفرینش انسان بوده. حالا میریم جلوتر عرض میکنم. پسین که به معنای واپسین و آخرین هست. شمار اینجا 2 تا معنی داره. درگیری هم سر همین ماجراست که 2 نوع برداشت میشه از این بیت کرد. شمار یک معناش که به ذهن هممون میرسه شمارش هست و معنای دومش بازخواست و مکافات هست. به بازی گرفتن هم که یعنی جدی نگرفتن و شوخی و بیهوده پنداشتن یه چیزی. داره میگه نخستین فطرت پسین شمار، یعنی راجع به انسان داره صحبت میکنه. نخستین فطرت میگه دلیل و انگیزه خداوند و آفریننده و یزدان از خلق و خلقت تو بودی. نخستین فطرت دلیل خلقت تو بودی، گرچه پسین شمار بودی، گرچه از همه در آخر از همه آفریده شدی. عرض کردم با نگاه کتب مذهبی نگاه فردوسی فرق میکنه، چون کتب مذهبی ادیان ابراهیمی همه در کتبشون معتقد هستن به اینکه همه چی یهو به وجود اومده، یعنی زمین و کوه و دشت و آسمان و انسان و حیوان همه با هم به وجود اومده. فردوسی اینطور فکر نمیکنه و تفکر فردوسی اینطور هست که اول آفرینش عالم و زمین رخ داده و بعد حالا این فلک ها یک اندر دگر بسته شدن و دور زمین شروع کردن چرخیدن همه، و بعد از اون جانوران به وجود اومدن. اول رستنی ها یعنی گیاهان به وجود اومدن، بعد از اون جانوران به وجود اومدن و در انتهای همه انسان به وجود اومده. پس اینجا میتونیم این رو دلیل منطقی داشته باشیم برای اینکه بگه نخستین فطرت یعنی اولین چیز مقصد و مقصود آفرینش و پسین شمار. با اینکه مقصود آفرینش بودی در آخر همه آفریده شدی، که این بر میگرده به بیت قبلی که داشت میگفت تو رو از 2 گیتی در حقیقت برآوردن و به چندین میانجی بپروردن و همه دنیا رو عملا برای تو خلق کرده و تقدیم تو کرده، تو سرآمد آفریده های خدا هستی. اینجا هم میشه این رو ازش برداشت کرد که اگر تو دلیل و مقصود خداوند برای خلقت بودی، چرا آخر سر خلق شدی؟ برای اینکه همه چیز رو خلق بکنه، بپرورونه، به بار بیاره و بعد بذاره در اختیارت. داره میگه تو اینی، خودت رو به بازی مدار، فکر نکن که بی خودی و بی جهت خلق شدی، خودت رو بیهوده نپندار. این یک برداشته. برداشت دوم با معنی مکافات از کلمه شمار میتونه این باشه که تو با خردت آغاز شدی و سرانجام تو، یعنی تو نخستین خلقت بودی و با خرد آغاز شدی و با عقل آغاز کردی و در انتها سرانجام تو پسین تو شماره، بازخواست هست. پس خودت رو به کارهای بیهوده سرگرم نکن و خودت رو بیهوده مپندار. پس وجود تو یک دلیلی داره و خودت رو بیهوده مپندار، چون در انتها بازخواست خواهی شد. بیت بعدی که بهتون نشون میده فردوسی چقدر بشر آزاداندیشی بوده. من امروز همین رو اعلام بکنم، اگر قرار باشه از کل این کتابی که داریم میخونیم فقط از یک بیتش نتیجه گیری بکنیم و انجامش بدیم، همینه. یعنی ما فقط کافیه این بیت در حقیقت فردوسی که 1100 سال پیش از ما سروده شده رو امروز به کار ببندیم، نصف مشکلاتمون حل میشه. میگه شنیدم ز دانا دگرگون از این، چه دانیم راز جهان آفرین. دگرگون، من اول بهتون معنی میکنم بعد میگم که به چی داره اشاره میکنه. دگرگون به معنی دیگرگون و زیر و رو، معکوس و وارونه. داره میگه من از یک دانا و خردمند و فرزانه دیگری خلاف این رو شنیدم. خلاف چی رو؟ خلاف همین صحبتایی که داشت راجع به خودش و عقیده خودش میکرد. میگفت من فردوسی معتقدم که خدا انسان رو گذاشته در انتها خلق کرده، چون تمام آفرینش رو عملاً برای انسان انجام داده. این جهان رو آفریده، گیاهان رو عملاً رویش داده، جانوران رو خلق کرده، این آب و آتش رو در حقیقت باد و خاک رو در اختیارش گذاشته برای اینکه انسان مقصد و مقصود آفرینش خداوند بوده. هدف خداوند از آفرینش این بوده که همه چیز رو خلق کنه، در اختیار انسان قرار بده. یعنی داره میگه رأی و نظر من حکیم ابوالقاسم فردوسی که در زمان خودش هم ارج و قرب داشت و جایگاه ویژه‌ای داشت، نظر من اینه. اما از یک دانای دیگری خلاف این رو شنیدم.
یعنی داره به رأی اون هم احترام میذاره. ببین چقدر یک انسان آزاداندیش بوده. داره میگه از یک دانای دیگری، یعنی حتی او رو هم دانا میدونه. کسی که خلاف او رأی او حرف میزنه نادون نمیپنداره، اون رو هم دانا میدونه. میگه من از یک خردمند دیگری، از یک فرزانه دیگری درباره این آفرینش و دلیل آفرینش انسان و این موجودات چیز خلافی بر این شنیدم. یعنی یه جور دیگه شنیدم، جور دیگه نظر داشت. در انتها میگه چه دانیم راز جهان آفرین. میگه خب ولی ما که از رمز و راز امورات آفرینندمون، از سر و اسرار امورات یزدان و خداوند چیزی نمیدونیم، پس نمیتونیم راجع به درستی و غلطیش هم نظر بدیم. میتونیم هر کدومون بهش فکر بکنیم ولی داوری نمیتونیم بکنیم. همینی که عرض میکنم او چقدر آزاداندیش هست. داره به نظر مخالفش هم احترام میذاره، گارد نمیگیره، به اون هم فکر میکنه و اون رو هم اتفاقاً قابل تأمل و قابل فکر میدونه. حالا داره راجع به چی صحبت میکنه؟ از کدوم خردمند و یک دانایی خلاف جهت این شنیده؟ اشاره میکنه به یک باور سنتی که هندی ها داشتن که خداوند انسان رو برای سرگرمی خودش خلق کرده، برای بازی خودش و برای سرگرمی خودش خداوند انسان رو خلق کرده. و خب ممکنه به ادیان دیگه‌ای هم اشاره داشته باشه، مثل میترائیسم که آفرینش رو یه مدل دیگه‌ای روایت میکنه. حالا من داخل آیین میترائیسم نمیشم مفصله، ولی نگاهشون به آفرینش به طریق دیگری هست و اینجا داره میگه من نمیتونم، من دیدگاه همینه. شما که میخونین هم در جریان باشید که دیدگاه من فردوسی این هست، ولی خب خلاف این رو هم شنیدم و خب از اونجایی که من نمیتونم سر از کار خداوند در بیارم کامل، ترجیح میدم که راجبش داوری نکنم راجب این موضوع. بیت بعدی انتخاب این که چطور فکر بکنید و کدوم مسیر رو پیش برید رو میسپاره به خودتون. میگه نگه کن سرانجام خود را ببین که کاری نیابی از این برگزین. نگه کن اینجا به این معنی نیست که بشین نگاه کن، به این معنی است که تأمل کن، فکر کن، بیاندیش. برگزین هم که صرفاً به معنی گزیدن و انتخاب کردن نیست، به معنی برتر است. اینجا داره میگه نگه کن سرانجام خود را ببین. من گفتم نظرم به دیدگاهم به آفرینش چیه. گفتم یک خردمند دیگه خلاف من فکر میکنه و 1001 خردمند دیگه ممکنه خلاف هم در این رابطه فکر کنن و تضارب و آرا داشته باشن، نظرشون با هم فرق بکنه. تو خودت نگاه کن، سرانجام خودت رو خودت ببین. تو خودت درباره سرانجام خودت فکر کن و بیاندیش. ببین کدوم مسیر رو میخوای انتخاب بکنی که کاری نیابی از این برگزین، که هیچ کاری بهتر از این پیدا نمی کنی. کدوم کار؟ شناخت خود. منطقی هم میگه، درست هم میگه. انسان اگر به خودشناسی نرسه تا قیام قیامت، حداقلش اینه که تا میان سالیش انسان نمیدونه میخواد چی کار کنه، اصلا نمیدونه از زندگی چی میخواد. در صورتی که انسان اگر بدون از زندگی چی میخواد میتونه یک مسیر منطقی رو طی بکنه و بهش برسه، حداقل در نزدیکی مرزهای چیزی که میخواد پارک بکنه، همونجا بهش برسه، یک هدفمندی رو داشته باشه. ولی برای اینکه بدون انسان چه مسیری رو میخواد طی بکنه، اولین لازمش اینه که خودش رو بشناسه، به خودشناسی بپردازه، ببینه به چی علاقه‌منده، ببینه اصلا نگاهش به آفرینش چی هست، ببینه آیا او هم به این مقصد و مقصود میرسه که نتیجه تمام امورات خداوند برای خلق این همه موجودات و زمین و آب و هوا و گیاه او انسان بوده. پس بنابراین نیاز به یک سری رشد خاص داره، نیاز به این داره که فکر بکنه به این که چی از این زندگی میخواد، از این مدت زمانی که زندگی میکنه قراره به چی برسه. به عنوان مثال عرض میکنم، من نه رد میکنم نه تایید میکنم، به عنوان مثال یک زاهد فکر میکنه که باید دنیا رو کلاً بذاره کنار، بچسبه به آخرت. یعنی اینجا فقط نیایش بکنه برای اینکه اونور یک زندگی بهتری نصیبش بشه. یک رندی مثل حافظ مدل دیگه‌ای فکر میکنه، خودشو در قید و بند اینا نمیدونه، میگه این خداوند زندگی رو خلق کرده، این دنیا رو خلق کرده، این دشت و دمن رو خلق کرده، این همه زیبارو خلق کرده برای اینکه لذت ببرم ازش، چرا نباید ببرم؟ هیچ کدوم مذموم نیست و لطفاً همدیگر رو سر نوع دیدگاه متهم نکنید. نصف مشکلات این دنیا از اینه که بقیه خودشون رو از بقیه برتر میدونن. مولانا میگفت
میگفت بر اساس خیال این اتفاقاتی که تو زندگی همون میفته، یکی خودش تفکر خودش رو از اون یکی برتر میدونه، یکی نژاد خودش رو از این یکی برتر میدونه. اصلا از این خبران نیست. باید به همه عقیده ها احترام گذاشت و آزاداندیش بود، مثل فردوسی. بنابراین شما نمیتونید کسی رو نقد بکنید یا از کسی انتظار داشته باشید شبیه شما زندگی میکنه. شما خودتون نگه کنید، خودتون تأمل کنید و مسیر خودتون رو خودتون انتخاب بکنید، ورای اینکه بقیه چیکار میکنن، فارغ از اینکه بقیه چه تصمیمی میگیرن. در بیت بعدی راجع به چیزی صحبت میکنه که شما لازم دارید برای اینکه بتونید مسیرتون رو انتخاب بکنید و خیلی هم جذابه. در بیت قبلی داشت میگفت من صحبت‌های زیادی شنیدم راجع به دلیل خلقت خداوند، اینکه چرا همه چیز رو برای ما خلق کرده. آیا برای ما خلق کرده؟ به عقیده من فردوسی همه چیز رو خلق کرده چون در اختیار ما می‌خواسته قرارش بده. خب یه ذره هم اگه به نگاهش نگاه بکنید همچین غیر منطقی هم نیست، چون انسان موفق شده به تمام مخلوقات خداوند چیره شه. حالا متاسفانه یا خوشبختانه به جانوران چیره شده، به گیاهان چیره شده، به طبیعت تا حدودی میشه گفت چیره شده. البته طبیعت هنوز هم قدرتمند هست و هنوز هم به ما داره نشون میده که زیاد از حد داریم تو کارش دخالت میکنیم. متاسفانه این گرمایشی که به وجود اومده همه جا داره آتیش میگیره، داره به ما نشون میده که حاصل دخالت شماست. یا یک نکته‌ای که چند وقت پیش داشتم راجعش فکر میکردم، این که بشر میلیون‌ها دلار هر سال صرف ترمیم لایه اوزون میکنه که لایه اوزون رو ترمیم بکنه. و دقیقاً در همین 2 سالی که بیماری فراگیر شد و انسان یه مقدار دست از فعالیت کشید، یه مقدار گوشه‌گیرتر شد، مجبور شد خودش رو قرنطینه بکنه، یه مقدار دست از فعالیت‌های اقتصادی و آلایندگی و تولید دی اکسید کربن و تولید گازهای گلخانه‌ای کشید، لایه اوزون خودش رو ترمیم کرد بدون 1 ریال هزینه. این نشون میده که طبیعت خودش کار خودش رو بلده. ما متاسفانه زیادی از حد در کارش دخالت میکنیم. انسان نه که برخورد 0 و 1 بده، من نمیگم که علم اندوزی بده یا فعالیت اقتصادی بد هست. متاسفانه تمام آفت از همون جای شروع میشه، حماقت از اون جایی میاد که آدم 0 و 100 برخورد بکنه. علم چقدر به ما کمک کرده، بسیار به ما کمک کرده، بسیار، اصلا غیر قابل تصوره براتون بگم چقدر به ما کمک کرده. یه جاهایی هم دخالت انسان بر اثر علم اندوزی خب آسیب هم زده. به عنوان مثال عرض میکنم، نمیشه من توی پست قبلی که راجع به این صحبت میکردم که هر پدیده‌ای رو باید در قالب و ظرف زمانی و مکانی خودش سنجید، اینجا صدق میکنه. اینکه انسان خب به واسطه به عنوان مثال بیرون رفتنش از جو زمین چقدر فعالیت علمی کرده، چقدر چیزی کشف کرده، چقدر زندگی ما راحت تر شده، چقدر ماهواره الان در هوا در حال عکس برداری از زمین هستن، ماهواره جی پی اس چقدر داره به ما کمک میکنه، چقدر اینترنت داره به ما کمک میکنه. همه اینها یک بخش اعظمیش بیرون از جو هست. از اون ور خب انسان زباله فضایی هم تولید کرده که ممکنه آسیبزا باشه. بنابراین دانش به خودی خود بد نیست، مگر اینکه میگم به اون حماقت رسیده باشیم که به عنوان مثال مثل امروز که علم داره تمام بشریت رو از این بیماری نجات میده و حالا اون کشورهایی که واکسیناسیون کردن یک پیشرفتی رو کردن و بیماری رو به افول هست و ما که هنوز به لطف دوستان واکسیناسیون نکردیم 1 به 1 در حال مرگ هستیم. همینجوری شیب بیماری سعودی هست. حماقت از اونجایی شروع میشه که یک نفر بیاد و علم رو به کلی بذاره کنار و تمام کتب ریفرنس دانشگاهی پزشکی رو بسوزونه و پایان طب غربی رو به زعم خودش اعلام بکنه و بره شیفت بکنه رو طب سنتی و این رو و اصلا متوجه این مسئله نشه که انسان آفریده شده و خرد داره برای اینکه دانش کسب بکنه. من 0 و 100 برخورد نمی‌کنم. طب سنتی جایی برای خودش به عنوان مثال طب سوزنی 1000 جا کارایی داره، ولی اون رو باید بپذیریم که دانش هست که انسان رو داره جلو میبره. یعنی این خط مقدم پیشرفت انسان دانش هست، نه تکیه صرفاً به همه اطلاعاتی که از گذشته داشته یا تصوراتی که از گذشته داشته. بنابراین انسان چیزی رو که نیاز داره برای اینکه بتونه مسیرش رو انتخاب بکنه دانش هست. توی بیت قبل داشت میگفت خودتون انتخاب کنید. دیدگاه من اینه که اینجوریه، خلاف دیدگاه من هم هست. شما خودتون نگاه کنید و انتخاب کنید. به وسیله چی؟ به وسیله دانش. اینجا داره میگه به رنج اندر آری تنت را رواست.
که خود رنج بردن به دانش سزاست. این به رنج اندر آوردن به معنای دچار سختی و عذاب کردن هست و سزا هم که به معنای شایسته و درخور هست و روا هم که به معنای سزاوار هست، یعنی جایزه، میتونی این کار رو بکنی. اینجا داره میگه به رنج اندر آری تنت را رواست، یعنی اگه تنت رو به سختی و رنج هم بندازی رواست، جایزه. برای چی؟ که خود رنج بردن به دانش سزاست. یعنی اگر تو بدنت رو میندازی در مسیر رنج، اگر به بدنت، به این جسمت سختی میدی، رنج میدی، ولی در آخر سر دانش کسب میکنی، سزاست. به غیر از این برای چیزی سزا نیست شما بدنتون رو به خطر بندازید، بدنتون رو و تنتون رو و جسمتون رو دچار رنج و عذاب بکنید. ولی انقدر دانش از دیدگاه فردوسی مهم هست، نه از دیدگاه فردوسی. امروز روز بعد از 1100 سال به این نتیجه میرسیم که دیدگاهش درست بوده. دانش ارزشش رو داره که انسان جون خودش رو هم در کف بگیره و بره به سمتش. حالا ممکنه اشاره بکنید، فکر بکنید به این که مثلا چرا داره میگه اگر فقط در مسیر دانش خودت رو به رنج بندازی سزاست و رواست، مگه آدم به مسیر دیگه هم خودش رو به رنج میندازه؟ بله، جنگ. انسان خودش رو به رنج میندازه، خودش رو به کشتن میده برای اینکه جنگ بکنه با هم نوع خودش، که اگر اتفاقاً بره و این فکر و خرد و جسم رو رنج بده برای به دست آوردن دانش، اینقدر دانش پیدا بکنه، مطمئن باشید هیچ وقت صرف جنگ نمیکنه عمرش رو، عمر عزیزش رو. و در بیت آخر میگه تو را دانش و دین رهاند درست، در رستگاری بباید جست. من راجع به دین اینجای مفصل صحبت میکنم. دین در فارسی و عربی دو معنای متفاوت دارند. در فارسی دین به معنی راه و روش هست و نام فرشته است که شغلش محافظت از قلم هست، یعنی از تفکر. و خب یکی از حواس پنجگانه باطنی هم به حساب میاد قاعدتا. و در گذشته نام یکی از ایزدان آیین زرتشتی هم بوده. روز 24 ماه رو به ایزد دین میسپردن. ولی دین در عربی از یک ریشه دیگری است و به معنای قانون هست و به معنای داوری و حق هست. بنابراین دیدگاه، اگر لفظ دین بیان شده، صرفاً این دینی که امروز در نظر دارید نیست، به معنای راه و روش هست. میگه تو را دانش و دین رهاند درست. رهاند یعنی رها میکنه، به آزادی میرسونه. درست هم که یعنی به درستی. در رستگاری بباید جست. این دره یعنی دروازه رستگاری رو باید برید پیدا کنید. میگه بدون تردید، بباید هم یعنی باید این کار رو بکنید. داره میگه تو را دانش و دین رهاند درست. بدون تردید تنها دانش که از خرد حاصل میشه و دین یعنی راه و روش صحیح زندگی تو را از سختی و رنج جدا میکنه و میرهاند و آزاد میکند. و تو مجبوری، البته به ناگزیر، باید جویای راه رهایی باشی. در غیر این صورت همیشه اسیر خواهی بود. بریم برگردیم، صحبت آخرم عرض میکنم. خب ممنون از اینکه این پست رو هم تا انتها همراه من بودید. حقیقتا من وقتی شاهنامه میخونم غرق لذت میشم، به خاطر اینکه دیدگاه فردوسی برام یه دیدگاه خیلی جذابی هست. نسبت به انسان 1100 سال پیش خیلی فراتر فکر میکرده و من امیدوارم که تفکرش رو امروز هم به کار ببندیم، چون حلال بسیاری از مشکلات ما است. بگذاریم. نوید این رو میدم که میخوام عضوگیری بکنم برای کانال پرژن پوئتری و این سیستم جوین کانال که الان هم فعال شده ولی هنوز من کاری براش نکردم رو فعال بکنم و یواش یواش عضو بگیریم، یه امکاناتی رو برای ممبرهای کانال اضافه بکنیم که ممکنه جذاب باشه براتون. حالا روش کار میکنم و زودتر اعلام میکنم خدمتتون و راجبش حتما نظرتون رو میپرسم و اول نظر سنجی میکنم. اگر دارید من رو از طریق یوتیوب میبینید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، خواهشاً همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید که از بقیه پست‌ها جا نمونید. همینطور اینستاگرام من که اونجا براتون پست‌های جذابی در نظر گرفتم حتما فالوش بکنید. و بقیه شبکه‌های اجتماعی من مثل تلگرام، مثل فیسبوک، مثل لینکدین که مناسب شیر کردن پست‌های من هست به عزیزانتون که
اگر علاقه دارن بهش و وقتش رو دارن ببینن. خواهش میکنم همین الان لینک ها رو توی دیسکریپشن ببینید، چون خیلی کامنت میدید به من، از من سوال میپرسید که لینک اینستاگرام چیه، تلگرامتون چیه. این پایین همه رو براتون گذاشتم، یه ذره این رو بدید بالاتر، برید پایین میبینیدش، همه لینک ها رو براتون گذاشتم، میتونید ازش استفاده بکنید. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری رو دارید، اگر داخل ایران هستید میتونید از لینک آیدی پی، و اگر خارج از ایران هستید میتونید از لینک پیپل مجموعه پرژن پوئتری استفاده بکنید برای اینکه همیاریتون رو به دست ما برسونید. لینک جفتش رو بچه‌ها این بالا براتون گذاشتن که در دسترستون باشه. امیدوارم توی پست‌های بعدی هم ببینمتون. همراه من باشید، اتفاقای خیلی خوبی قرار بیفته. به سلامت.